خاطر اینکه من یک مسئله را نمیفهمم من چرا بیام مذهب را تضعیف بکنم و خلاف مذهب صحبت بکنم، حدیث را تضعیف بکنم؟ ببینید دوستان عزیز، ان حدیث آل محمد علیهم السلام صعب مستصعب لا یؤمن به الا ملک مقرب او نبی مرسل او عبد امتحن الله قلبه للایمان. به کلام آل محمد علیهم السلام ایمان نمی آورد مگر ملک مقربی، فرشته مقرب، یا نبی مرسلی، یا یک بنده خدایی که قلب او را خدا به قلبش ایمان داده. آدم مؤمن به کلام آل محمد علیه السلام ولو سخت باشه، من نایشان نمیفهمم، متوجه نمیشم، مولای من، آقای من مقصودش چی بوده، من عقل من کوتاه هست، من متوجه نشدم، ولی حتما معنایی دارد، من متوجه نمیشم. انسان مؤمن این چنینه. خب اما انسانی که خدا به او ایمان نداده میگه نه این حدیث دروغه، پدر سوخته، خدا تو را لعنت کنه، تو میگی کتاب شریف کافیه، به خاطر این یک جای عقلت نمیرسه،